تو این سوال یه تیر با بارگذاری داده شده داریم که مقدارش هست W و توی صورت سوال مقدار W رو داده و صورت مسئله میگه اگر A برابر 2 متر باشه و طول هم 6 متر باشه، با در نظر گرفتن اینکه سطح مقطع تیر هم ویژگی W 310/38.7 داشته باشه و مدول الاسیستم 200 گیگاپاسکال باشه، شیب رو توی نقطه A، شیب تیر رو توی نقطه A به دست بیارید و میزان جابجایی رو برای نقطه C یعنی پایان نقطه بارگذاری به دست بیارید. خب بایستی بیاییم و مقدار معادله شیب و خیز تیر رو به دست بیاریم. منتها چون بار توی یک قسمتی از تیر هست، من تیر رو به دو قسمت تقسیم میکنم، یک قسمت ابتدایی و یک قسمت انتهایی و معادله ها رو برای این دو قسمت می نویسم. قبل از اینکه معادله ها رو بنویسیم، چون در آینده قرار هست که از مقدار آی x یعنی مومانت اینرسی حول x استفاده بکنیم، بریم از جدول و مقدار مومانت اینرسی رو برای ویژگی W 310/38.7 بخونیم. W 310/38.7 می شود این ردیف و آی x این ردیف هست 84.9 ضرب در 10 به توان منهای 6 اگر برای متر در نظر بگیریم، چون 10 به توان 6 میلیمتر به توان 4 هست، پس ضرب در 10 به توان منهای 12 هم باید بشه و 10 به توان 6 ضرب در 10 به توان منهای 12 بشه 10 به توان منهای 6. پس مقدار آی x هست 84.9 ضرب در 10 به توان منهای 6. من آی x رو اینجا بنویسم که بعدا ازش استفاده کنیم. آی x میشه 84.9 ضرب در 10 به توان منهای 6 متر به توان 4. خب حالا بریم سراغ تیر و معادله های مربوط به خیز و شیب تیر رو برای هر قسمت به دست بیاریم. قبل از اینکه معادله ها رو به دست بیارم، میرم و عکس العمل تکیهگاه ها رو به دست میارم. اینجا ما یک عکس العمل در جهت وای برای آره آ داریم، پس اینجا یک عکس العمل آره آ خواهیم داشت. یک عکس العمل هم اینجا آره بی داریم. خب میایم و معادلات استاتیک رو می‌نویسیم تا مقادیر این عکس العمل ها پیدا بشه. میدونیم که این W هم به صورت بار متمرکز WA در وسط بارگذاری میتونیم در نظرش بگیریم. W ضرب در A. خب اگر من بیام و گشتاور بگیرم سیگما M حول نقطه A و مساوی 0 قرارش بدم حول این نقطه، گشتاورها چی میشه؟ میشه WA مقدار نیرو WA ضرب در A دوم ضرب در فاصلش بایستی با RB ضرب در فاصلش که L هست برابر باشه. میبینیم که L 6 متره و A هم 2 متر توی صورت سوال داده شده. پس ما هر جا L داشتیم به جای L میتونیم بخوایم پارامتری عمل کنیم، به جای L میذاریم 3A برای راحتی خودمون، چون A 2 متر هست و L هم 6 متر هست. پس L یا طول کل میله، طول کل تیر 3 برابر A هست. پس به جای L RB ضرب در 3A میگذارم. خب مقدار RB رو میتونم اینجا به دست بیارم. مقدار RB به صورت پارامتریک میشه WA تقسیم بر 6. این مقدار RB. اگر سیگما FY مساوی 0 بنویسیم، اون وقت میشه RA رو به بالا به اضافه RB رو به بالا بایستی با WA که رو به پایین هست برابر باشه. مقدار RB رو دارم، میتونم از اینجا جایگذاری بکنم و مقدار RA رو مشخص کنم. مقدار RA میشود 5/6 WA. پس RA و RB رو بر حسب W و A به دست آوردیم. حالا بریم سراغ معادله های مربوط به خیز و شیب تیر. برای قسمت اول منظور برای جاییه که x بین x رو از ابتدا میگیرم، از این نقطه هست x، برای x نمودار روی محور هم روی شکل هم داده شده x، برای x بین 0 و a. معادله ها رو بنویسیم. معادله در از خمش رو برای x بین 0 و a
یک قسمتی از تیر رو داریم که به اندازه x بریده شده، این طول x هست و مقدار بارگذاری W هست. ابتدا ما علامت مقدار نیروی RA رو داریم و در انتها هم نیروی V رو داریم و نیروی و گشتاور M رو خواهیم داشت. این نقطه رو اسم گذاری بکنیم مثلا H. اگر بیایم و سیگما M حول نقطه H مساوی 0 بنویسیم با این علامت مثبت و علامت منفی، خب چی میشه؟ نیروی V که حذف میشه، نیروی برشی V حذف میشه، گشتاور M رو خواهیم داشت. پس می نویسیم مقدار گشتاور M هست، M مقدار W وسط بار قرار میگیره، W متمرکز میشه W ضرب در X. پس M W ضرب در X هم گشتاور مثبت ایجاد میکنه به اضافه W ضرب در X ضرب در X دوم ضرب در فاصلش تا نقطه‌ای که داریم گشتاور میگیم، نقطه H ضرب در X دوم. دیگه چی داریم؟ X دوم RA رو هم داریم که گشتاور منفی ایجاد میکنه، منهای RA ضرب در X مساوی هست با 0. خب مقدار M رو میتونیم بنویسیم. مقدار M میشه RA ضرب در X منهای WX2 دوم. مقدار M میشه RA ضرب در X منهای WX2 دوم. این مقدار M. خب مقدار M برابر هست با EI D2Y به DX2 مشتق دوم جابجایی. خب حالا میتونیم از M بیایم و انتگرال بگیریم. اگر انتگرال بگیریم سمت چپ میشه EI dy به dx مشتق اول یا خیز تیر برابر است با، خب انتگرال بگیریم، برابر با RA ضرب در x2 دوم منهای w x3 ششم به اضافه c1. این انتگرال m یا گشتاور یا ممال. اگر مجدد ازش انتگرال بگیریم میشه ای آی وای ایکس یا وای برابر با، خب سمت راست میشه آر آ ایکس 3 ششم منهای دبلیو ایکس 4 24 به اضافه سی 1 ایکس به اضافه سی 1 ایکس به اضافه سی 2. پس به معادله خیز تیر رسیدیم. حالا بریم شرایط مرزی رو هم اجرا کنیم تا بتونیم ثوابت رو به دست بیاریم. یکی از شرایط مرزی که اینجا میتونیم استفاده کنیم اینه: در ابتدای تیر مقدار خیز تیر صفره، پس در x مساوی با صفر y بایستی صفر باشه. خب میتونیم این رو توی رابطه جایگذاری بکنیم. سمت چپ که y هست صفر میشه، x رو هم صفر بذاریم، پس C2 فقط باقی میمونه که مقدار C2 میشود صفر. پس یکی از ثوابت رو به دست آوردیم که C2 حتما بایستی صفر باشه. پس این مقدار C2 رو ما نداریمش یا مقدار C2 حذف میشه. این مقدار C2 که به دست اومد. اما مقدار C1 باقی مونه و من لازم مقدار C1 رو به دست بیارم. حالا برای اینکه مقدار C1 رو به دست بیاریم بریم سراغ قسمت دوم تیر. قسمت دوم تیر جایی هست که بار وجود نداره. خب بریم سراغ قسمت دوم. برای قسمت دوم هم من میام و معادلات رو می نویسم. قسمت دوم رو اگر بخوایم معادلات رو بنویسیم بایستی به این شکل عمل کنیم. بگیم یک تیر داریم به این شکل که سمت راستش RB هست. پس من برای اولش بنویسم برای x بین A تا 3A دارم می نویسم تا L یا طول کل تیر. خب تیر رو داریم به این شکل، سمت راستش RB رو دارم، دیگه در طول تیر چیزی نداریم. اینجا نیروی V رو دارم و یک گشتاور M. این نقطه رو هم اسم گذاری بکنیم مثلا G. اگر بیایم و سیگما M حول G مساوی 0 بنویسیم با این علامت مثبت و این علامت منفی.
خب سیگما ام هول جی مساوی 0 این نیروی وی که هست میشه، گشتاور ام رو داریم به صورت با علامت منفی، پس می نویسم منهای ام. خب یک نیروی آر بی هم داریم که گشتاور مثبت ایجاد میکنه به اضافه با آر بی ضرب داره. خب این فاصله چقدر هست؟ میدونیم که محور ایکس رو ما از ابتدا گرفتیم دیگه، از ابتدا X. پس من بایستی این فاصله رو بریم. این فاصله چقدر هست؟ این فاصله هست کل طول تیر یعنی 3A منهای X. اگر 3A رو یعنی کل تیر رو منهای X بکنیم این فاصله به دست میاد. پس میشه گشتاورش میشه RB ضرب در 3A منهای X مساوی با 0. خب حالا مقدار M رو میتونم به راحتی به دست بیارم. مقدار M میشه RB ضرب در 3A منهای X که این برابر هست با EI D2Y به DX2. خب مجدد انتگرال میگیرم از این ترم. میشه سمت چپ EI DY به DX برابر با، خب اگر انتگرال بگیریم میشه RB منهای RB دوم در 3A منهای X به توان 2 در 3A منهای X به توان 2 به اضافه با یه ثابتی که اسمش رو میگذاریم C3. اگر مجدد انتگرال بگیریم میشه EI Y X برابر با RB ششم در 3A منهای X به توان 3 به اضافه C3X به اضافه C4. پس دو تا ثابت انتگرال گیری هم اینجا وارد شد. حالا بریم سراغ شرایط مرزی. برای شرایط مرزی میام و میگم که توی نقطه انتهایی تیر کجاست؟ یعنی وقتی که x برابر 3a هست. توی نقطه انتهایی تیر یعنی وقتی که x برابر با 3a هست، مقدار y بایستی 0 بشه. پس من اینجا میذارم برای x برابر با 3a y بایستی 0 بشه. خب ببینیم چی میشه. y 0 یعنی سمت چپ 0 میشه. x برابر با 3a یعنی این ترم هم هست میشه 3a منهای 3a. اینجا یه 3a باقی میمونه و یه C4. پس اگر جایگذاری بکنیم میشود 3a ضرب در C3 به اضافه C4 مساوی 0 و مقدار C4 به دست میاد. C4 مقدارش میشه منهای 3a C3. خب این هم یک ترم ثوابت به دست اومد. خب اما ما چی رو لازم داریم؟ ما نیاز داریم که ثوابت دیگه رو هم پیدا کنیم، یعنی مقدار C1 رو پیدا کنیم یا مقدار C4 و C3 رو به صورت دقیق پیدا کنیم، نه اینکه بر حسب هم به دست بیاد. حالا میتونیم با استفاده از شرط مرزی مشترک مقدار مثلا C1 رو به دست بیاریم. شرط مرزی مشترک به چه شکلی هست؟ توی مرز اشتراک این دو، یعنی توی نقطه x برابر با a، یعنی در نقطه C. توی این نقطه خیز تیر برای سمت چپ و برای سمت راست بایستی با هم برابر باشه، یعنی خیز تیر برای معادله توی معادله سمت چپ و معادله سمت راست بایستی برابر باشه. همینطور شیب تیر هم برای سمت چپ و سمت راست بایستی با هم برابر باشه. پس میتونیم از معادلات خیز و شیب برای سمت چپ و سمت راست استفاده کنیم و مقادیر ثابت مورد نیاز خودمون رو به دست بیاریم. خب اول بریم سراغ خیز تیر، بریم سراغ شیب تیر. برای شیب تیر ما دو تا معادله داریم. یک معادله اینجا این رو داریم، این معادله رو داریم و یک معادله هم این رو داریم. این دو تا معادله بایستی با هم برابر باشن. شیب تیر در نقطه x برابر با a بایستی برابر باشن. خب پس سمت چپ هاشون با هم برابر، سمت راست هاشون رو با هم مساوی قرار میدن برای x برابر با a توی نقطه x برابر با a. پس می نویسم به این شکل، می نویسم در نقطه x برابر با a بایستی dy x با dy x برابر باشه. خب از معادله اول چی داریم؟ معادله اول اینجا میشه r a
ضرب در x2 دوم. خب x رو گذاشتیم برابر به a ضرب در a2 دوم، ضرب در a2 دوم منهای خب w a3 منهای w به جای x باید بذاریم a w a3 ششم به اضافه c1 برابر با خب سمت دیگه تساوی رو حالا بذاریم برابر با منهای rb دوم در خب 3a منهای a در x مساوی با a داریم حساب میکنیم 3a منهای a میشه 2a به توان 2 میشه 4a2 ضرب در 4a2 به اضافه با c3 به اضافه با c3 این دو طرف تساوی که با هم دیگه مساوی قرارشون دادیم. خب بریم ساده کنیم. برای ساده کردن به جای RA و RB مقادیرشون رو که ابتدا حساب کردیم میذاریم. این RA و RB RA 5 ششم WA هست و RB WA ششم هست یا 1 ششم WA هست. پس RA و RB رو هم جایگذاری میکنم توی این عبارت. خب RA چقدر بود؟ 5 ششم WA. پس جایگذاری بکنیم به جای RA 5 ششم WA. پس میشود 5 6 توی مخرج هست ضرب در 2 میشه 12. 5 دوازدهم WA یه A2 هم اینجا داریم میشه A3. 5 دوازدهم WA3 منهای WA3 ششم به اضافه C1 برابر با خب منهای RB بود چقدر بود؟ 1 ششم WA. پس این 4 هم با 2 ساده میشه 2. پس میشه 2 ششم یا 1 سوم WA یه A2 هم اینجا داریم میشه WA3 به اضافه با C3. خب حالا میتونیم مقدار C3 رو بر حسب C1 به دست بیاریم. میشود C3 برابر با C1 برابر با C1 خب 5 دوازدهم WA3 منهای 1 ششم WA3 به اضافه با چون میره سمت دیگه تساوی به اضافه با 2 ششم یا 1 سوم WA3. اگر اینها رو با هم جمع و تفریق بکنیم میشه به اضافه با 7 دوازدهم WA3. پس C3 رو هم بر حسب C1 به دست آوردیم. این هم از C3 با استفاده از این رابطه شیب تیر. حالا بریم از رابطه دیگه استفاده کنیم. رابطه دیگه چی بود؟ رابطه خیز تیر بود. خیز تیر رو بایستی مساوی قرار بدیم در x مساوی با a. پس این مقدار رو خیز تیر رو داخلش x مساوی با a قرار میدیم و با این مقدار که خیز تیر برای طرف دیگه هست مساوی قرار میدیم ببینیم چی به دست میاد. خب برای جایگذاری کردن خیز می نویسم بایستی در x مساوی با a y ها با هم دیگه برابر باشه. خب سمت چپ چی داریم؟ داریم RA ضرب در x ششم RA ضرب در x ششم. خب به جای x میذاریم a میشه A3 ششم RA ضرب در A3 ششم منهای با ترم بعدی چی هست؟ ترم بعدی هست WX4 24. پس منهای WA4 24 به اضافه C1X بود به اضافه C1A به اضافه C2 رو هم مقدارش رو داشتیم قبلا 0 C2 رو به دست آوردیم 0. پس اینجا که C2 داریم آره C2 0 هست. خب سمت دیگه تساوی این عبارت رو داریم. پس میذارم مساوی است با خب مساوی است با RB ششم ضرب در 3A منهای A میشه 2A به توان 3 میشه 8A3 به اضافه با C3A به اضافه با C4 پس الان برای سمت دیگه ما اومدیم x رو مساوی با a گذاشتیم و دو طرف رو با هم مساوی قرار دادیم. خب حالا میتونم دوباره به جای RA بذارم 5 ششم WA
و به جای آره بی هم بذارم 1/6 WA. آره آ و آره بی رو با استفاده از مقادیر اولیه‌ای که اینجا داشتیم میایم و جایگذاری میکنیم. خب جایگذاری بکنم توی این عبارت. آره آ هست 5/6 WA، پس میشه 5/6، یه 6 هم خودش توی مخرج داره، میشه 5/36. 5/36 WA4 یا 3 هم داریم، منهای با WA4 24 به اضافه 31A مساویه با، خب به جای آربی هم میذارم 1/6 WA، میشه 8/36 WA4 A3 رو هم داریم اینجا ضرب میشه به اضافه با، خب C3 رو مقدارش رو اینجا داریم، C3 رو مقدارش رو داریم، C4 رو چی؟ C4 رو هم مقدارش رو دارم منهای 3 تا AC3. پس من میتونم اینجا بیام از یه دونه C3 فاکتور بگیرم. به جای C4 اگر من بذارم منهای 3 تا AC3 میشه C3 در آ به اضافه C4 آی منهای 3A 3 تا آ. چکش بکنیم که اشتباه ننوشته باشیم. میشه C3 مجدد چکش بکنم من. به جای C4 میذارم منهای با 3 تا AC3. پس میشه اگه C3 رو فاکتور بگیریم میشه C3 منهای با 2. C3 فاکتور بگیریم میشه A منهای 3A میشه منهای با 2. پس میشه به اضافه C3 در منهای 2. به اضافه C3 در منهای 2. خب پس من میتونم این C4 رو کامل پاک بکنم و C3 رو و به جاش بذارم به اضافه C3 در منهای 2. خب حالا بیام جایگذاری بکنم پایین. خب مقدار C3 رو اینجا داریم، بس میشه منهای 2A رو بنویسم اینجا، منهای 2A در C3. C3 چقدر هست؟ هست C1 به اضافه 7 12 WA3 منهای 2A در C3. C3 رو از این عبارت جایگذاری کردم این پایین. خب حالا یک ترم دارم که توش فقط و فقط C1 مجهوله، بقیه ترم ها رو به صورت دونسته در نظر گرفتم. خب میتونم این رو ضرب و تقسیم بکنم و C1 رو از دلش در بیارم. خب ضرب و تقسیم بکنیم میشه 5/36 WA4 منهای با WA4 24 به اضافه با C1A مساویه با 8/36 رو میتونیم به 4 تقسیم کنیم، میشه 2/9 WA4 منهای با 2AC1 منهای با 14/12 WA4. همه ترم های WA4 رو با همدیگه جمع و تفریق میکنم. 2 تا ترم C1A و منهای 2AC1 رو هم دارم، پس میتونم عبارت C1 رو از این ترم به دست بیارم. C1 رو اگر حساب بکنیم در مجموع میشه منهای 25/72 WA3. این هم مقدار C1 منهای 25/72 WA3. حالا مقدار C1 دیگه به دست اومده. مقدار C1 رو من میتونم بیام و توی این رابطه اول قرار بدم، رابطه خیز تیری که اینجا داشتیمش. دیگه الان این عبارت کامل مشخصه چون مقدار C1 رو به دست آوردیم. پس می نویسم رابطه اصلی ما هم برای خیز هم برای شیب و به راحتی قابل جایگذاری و مشخص خواست. خب پس من عبارت رو به این شکل می نویسم که EI ضرب در dy به dx برابر هست با آر آ ضرب در x2 دوم آر آ ضرب در x2 دوم
منهای WX3 ششم منهای WX3 ششم به اضافه C1 رو هم که این پایین مقدارش رو پیدا کردیم. C1 چقدر بود؟ C1 هست منهای 25 72 WA3. پس میذارم منهای 25 72 WA3. این مقدار شیب. مقدار خیز رو هم میتونم از رابطه پایین استفاده کنم. از این رابطه بنویسمش. سمت چپش هست EI ضرب در YX برابر با RA ضرب در X3 ششم منهای WX4 24 منهای WX4 24 به اضافه C1X. به C1 رو هم مقدارش رو داریم منهای 25 72 WA3 ضرب در X. البته توجه داشته باشید که به جای RA هم میتونیم این عبارات این بالا رو یعنی 5 ششم WA جایگذاری بکنیم. خب الان عبارت به دست اومده. صورت سوال چی میخواد؟ صورت سوال در قسمت اول میگه که بیایید شیب تی رو تو نقطه A پیدا کنید. شیب تی تو نقطه A یعنی در نقطه 0. پس x رو 0 قرار میدم. اگر x رو 0 قرار بدیم و از معادله شیب استفاده بکنیم، یعنی از این معادله استفاده بکنیم، در قسمت الف x رو قرار میدم 0. خب سمت چپ که میشود 0 و سمت راست رو میتونیم به راحتی حساب کنیم. سمت چپ رو در x مساوی با 0 اگر بیایم جایگذاری بکنیم، در این عبارت جایگذاری بکنیم، این 0 میشه، این ترم هم 0 میشه و میشه dy به dx برابر با منهای 25 72 WA3. این EI هم میاد توی مخرج ضرب در EI. پس شیب تی رو میتونیم در x مساوی با 0 به این شکل پیدا کنیم. خب مقدار W، مقدار A رو هم و مقدار E و I رو هم لازمه که داشته باشیم. W، A، E و I رو توی صورت سوال داریم. W مقدار بار هست 50 کیلونیوتن، E رو داریم 200 تا، A رو داریم 2 تا و I موانع رو هم از جدول قبلا خوندیم. میتونیم این مقادیر رو جایگذاری بکنیم. خب مساویه با منهای 25 72 ضرب در با W بار رو داریم 50 کیلونیوتن، A رو داریم 2 متر، 2 به توان 3 میشه 8، تقسیم بر مدول الاستیسیته رو داریم 200 گیگا پاسکال و مومنت اینرسی رو هم داشتیم، مقدارش رو 84.9 ضرب در 10 به توان منهای 6. خب مقدار شیب تیر به دست میاد. مقدار شیب تیر رو اگر محاسبه بکنیم می شود منهای ممیز 0.82 رادیان. این مقدار شیب تیر. در قسمت ب صورت سوال چی میگه؟ در قسمت ب صورت سوال میگه که میزان جابجایی خیز تیر رو توی نقطه C یعنی توی x مساوی با 2 حسابش کنیم. خب معادله خیز رو اینجا داریم، از این استفاده میکنم. خب اگر به جای x بذاریم 2، RA رو هم داریم 5 ششم WA اول مسئله پیدا کردیم، پس میشه EI ضرب در y برابر با RA هست 5 ششم WA 5 ششم WA ضرب در x3 ششم. x3 ششم هم که در x مساوی با a باید حساب کنیم، پس ضرب در a3 ششم منهای با خب WX4 24 پس منهای WA4 24 منهای 25 72 WA3 ضرب در x هم که مقدارش a بوده، پس WA4. خب مجدد میتونیم مقدار y رو از این ترم پیدا بکنیم. به جای W ها میذاریم 50 کیلو نیوتن، 50 ضرب در 10 به توان 3. به جای A میذاریم 2 متر
و ای رو داریم، آی رو هم داریم، مقدار وای رو میتونیم پیدا بکنیم. خب اگر جایگذاری بکنیم مقدار وای یا خیز تیر میشود منهای ممیز 0.118 منهای ممیز 0.118 صدم میلیمتر رو به پایین مقدارش منفی در آمده. ضمناً اینجا هم شیب منفی در آمده، به معنی اینه که در ابتدای تیر زاویه به صورت رو به پایین هست. پس مقدار خیز تیر در ابتدا و مقدار خیز تیر در نقطه x مساویه با a و مقدار شیب تیر در ابتدا رو به دست آوردیم برای تیری که داده شده.